درود دوستان جان، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون و قراره با هم امروز یک آموزش ساکورا بافی بی‌نظیر داشته باشیم. قراره بهتون این لانچ باکس رو آموزش بدم یا لانچ بگ و شما میتونید این رو وقتی که میخواین برین بیرون کافیتون رو و اسنکتون رو یا یه دونه سیبی چیزی بذارید توی این لانچ بگ و با خودتون هم بکنید. بسیار سبکه و خیلی محکمه، حتی وزن زیادی رو هم تحمل میکنه. این هنر اسمش ساکورا بافیه. نمیدونم تا حالا توی کانال من ساکورا بافی انجام دادی یا نه، اما خبر خوب این هستش که توی ویدیو سبد نیم دایره که براتون گذاشتم 0 تا 100 استفاده از متریال رو اونجا براتون توضیح دادم. پس بهتون توصیه میکنم بعد از اینکه این ویدیو رو تا آخر دیدید حتما یه سر به اون ویدیو هم بزنید و اگر سوالی در رابطه با نحوه استفاده از نوارهای ساکورا داشتید اونجا پاسخش رو دریافت بکنید. از توی پلیلیست هم میتونید اون ویدیو رو ببینید که اسم اون پلیلیست سبد ساکورا هستش و سبد ساکورای نیم دایره که همین رنگ هست رو میتونید پیدا کنید. اونجا کلی توضیح دادم در رابطه با بیسیک ساکورا بافی. شما میتونید این کار رو بعد از اینکه باف زدید تو سایزهای دیگه هم ببافید. من میخوام برای خودم، چون که بطری آبی که دارم یه ذره سایزش توپل بزرگ هست، میخوام یه دونه بزرگتر هم ببافم که حتما توی پیج اینستاگرامم بعد از اینکه باف زدم بهتون نشون میدم. اگر پیج اینستاگرامم رو دنبال نمی‌کنی حتما پیجم رو دنبال کن، چون که اونجا کلی نکته ساکورا بافی و همچنین قلا بافی بهتون آموزش میدم. نکته دیگه این هستش که ما یه گروه رفع اشکال هم داریم که اگر دلت بخواد میتونی عضو اون گروه رفع اشکال هم بشی. فقط کافیه که پیج اینستاگرامم رو دنبال کنی، اونجا به هم پیام بدی و لینک گروه رفع اشکال رو دریافت بکنی. بریم که آموزش رو با هم با انرژی شروع بکنیم. یکی از آیتم هایی هست که مطمئنم به دردت میخوره. حتما این کانال رو سابسکرایب کن، یادت نره. بریم آموزش رو 0 تا 100 رو با هم انجام بدیم. بریم. دوستان عزیزم، همونطوری که توی تمام آموزش‌های ساکورا بافی خدمتتون عرض میکنم، در رابطه با برش دادن نوارها، اندازه‌گیری نوارها و اینکه عرض نوارها رو چطور کات بکنید با این تلخ‌ها، همه رو توی آموزش سبد نیم دایره کامل براتون توضیح دادم که سبد نیم دایره توی همین کانال هست. سبد نیم دایره ساکورا بافی که با همین رنگ هم من بافتشو زدم. اونجا کامل بیس ساکورا بافی رو براتون توضیح دادم. پس اگر بلد نیستید که چطور این نوارها رو برش بزنید، نمیدونید از کجا تهیه کنید، که من توی همین آموزش هم بهتون میگم این نوارها رو میتونید از سایت خودم تهیه بکنید، baharasgari.com. میتونید تهیه بکنید و بافت خوشگلتون رو بزنید. این که چطور نوارها رو صاف بکنیم، همه این نکات رو من توی اون آموزش گفتم، ولی خب باز هم اگر نیاز باشه حتما خدمتتون نکات رو عرض میکنم. ببینید بچه‌ها، با درفشی که از سایت تهیه میکنید که بسیار برای ساکورا بافی مناسب هست و سرش اونقدر تیز نیست، شما میتونید این نوارها رو با پشتش صاف بکنید. پس این درفش خیلی کاربرد داره، هم برای هنر ساکورا بافی هم برای هنر ویکر بافی. مدل درفش ها استفاده میشه و هم راتان بافی، به خاطر اینکه این قسمتش پهن هست برای کور کردن و این هاست. خب حالا اول بریم سراغ چیدمان نوارها و اینکه بگم نوارهای شماره 1 و 2 چند سانتی هستن. من اول نوارها رو صاف میکنم، شما هم حتما نوارها رو صاف بکنید. خب نازنینم، ما برای چیدمان کف توی قسمت طولی باید 3 تا نوار 12 ردیفه 70 سانتی برداریم و 2 تا نوار 12 ردیفه 14 سانتی و چیدمان کف رو انجام بدیم. برای اینکه این نوارها رو بتونیم بچینیم راحت، از چسب دو طرفه استفاده میکنم که این چسب دو طرفه هم میتونید از سایت تهیه بکنید. این چسب رو روی میز کارتون میچسبونید و بعد این قسمت رویش رو جدا میکنید به این صورت. ببینید این شکلی و این چسب اینجا میچسبه و شما میتونید بافتتون رو برای کفی های مستطیل و مربع به همین راحتی اجرا بکنید. حتما با مداد وسط این نوارها رو مشخص کنید. این 14 سانت هست، وسطش تقسیم میشه بر 2، 7 سانت این طرف 7 سانت این طرف. این نوارها هم به همین صورت وسط اومدم و با مداد مشخص کردم. دلیلش این هست که وقتی ما چیدمان رو انجام میدیم بدونیم که کجا وسط کار هستش. ببینید اول نوار 70 سانتی رو میذارم،
بعد نوار 14 سانتی رو و این خط وسط در امتداد هم قرار میگیره. بعد نوار 70 سانتی که میتونم بگم نوار شماره 1 مون 70 سانتی هست، نوار شماره 2 14 سانتی هست. ببینید بچه ها به این صورت، و این هم نوار شماره 1 که 70 سانتی است. پس 3 تا نوار 70 سانتی داریم و 2 تا نوار 14 سانتی داریم. میشه طول لانچ باکس و این قسمت عرض لانچ باکس هست. پس به این شکل شما چیدمان کف رو انجام میدید. حالا باید بیاین و به اندازه این قسمت از اینجا تا اینجا من سانت میزنم. 8 سانت هست بچه ها، از اینجا تا اینجا تقریبا. باید یه نوار 12 ردیفه 8 سانتی برش بزنم و این نوار 12 ردیفه رو اینجا و اینجا 2 تا باید بزنم و بچسبونم که کارم در نهایت فیکس بشه. ببینید من 2 تا نوار، اول این چیدمان رو انجام بدید، بعد 2 تا نوار 12 ردیفه رو برش بزنید که برای من و برای شما هم احتمالاً همینطور در میاد، چون این نوارها استاندارد هست ولی گاهی اوقات یه مقدار عرض نوارها متفاوت هست. من این نوارها رو 12 ردیفه کات کردم و همونطور که خدمتتون عرض کردم ما توی این آموزش ها فرض رو بر این میگیریم که شما اون ویدیو اول این کانال رو که من ساکورا بافی رو استارت زدم و ویدیو سبد نیم دایره ساکورا بافی هست رو تماشا کردید و پایه رو بلد هستید. بچه ها حتما اون ویدیو رو بذارید تو اولویت. بعد از اینکه این آموزش رو دیدید حتما برید اون ویدیو رو هم ببینید و اینکه تمام این ابزار ساکورا بافی رو شما به راحتی میتونید از سایت خودم تهیه بکنید دوستان نازنینم. خب من این رو اینجا لبه کار میچسبونم و ببینید این باید لب به لب این خط باشه، یعنی خط این کنار باید لب به لب این خطوط باشه و بعد یه جسم سنگین روی این قسمت میتونید بذارید که کامل بچسبه به این صورت. برم یه چیز سنگین بیارم. به این صورت ببینید این سنگا رو گذاشتم اینجا. خب حالا ما این سنگ ها یا جسم سنگین رو بر می داریم و این نوارها رو از چسبی که کف کار چسبونده بودیم جدا می کنیم. خب ببینید بچه ها چسب محکم بود. خب اگر این گوشه های کارتون این قسمت ها اضافه داشت حتما این اضافات این بخش ها رو با قیچی تیز کات کنید، به خاطر که ما نمیخوایم پایین کار تیزیاش بزنه بیرون و کار ما رو زشت بکنه. این خیلی نکته مهمی هست. پس این کناره ها اصلا نباید تیز باشه. این طرف رو هم به همین صورت من کات میکنم. ببینید این شکل، به این شکل. خب حالا میتونید این چسب رو اگر بخواید دائم استفاده کنید این رو بچسبونید روش، ولی احتمالاً بر اثر سایش این کلا برداشته بشه، یا اینکه به راحتی با دستتون این چسب رو از روی میز کارتون جدا کنید به این صورت. ببینید این شکل. خب بعد که این کار رو کردید حالا باید نوارهایی که برای بخش عمودی کار هست. ببینید بچه ها این پشت کاره حتما این مدادها رو پاک کنید. خب چون دیگه ما به این خطوط نیازی نداریم. خب حالا کار رو برگردونید. ببینید اینها رو که من چسبوندم این طرف رو برمیگردونم و میخوام 5 تا نوار 12 ردیفه 64 سانتی برای بخش بافت عمودی در نظر بگیرم. 2 تا از این نوارها رو وسطش رو مشخص کردم. این نوار و فقط 2 تاشو، نیازی نیست همشو مشخص کنید. و این نوار، این 2 تا رو وسطش رو مشخص کردم و این وسط این نوار میاد وسط این نوار. ببینید 3 تا نوار، 5 تا نوار داریم. نوار سوم وسط ترین نقطه این نوار من میام اینجا این رو میچسبونم. خب پس میام این قسمت رو چسب میزنم.
به این صورت و این قسمت رو به این شکل. این تیکه یه ذره هنوز اضافه داره. حتما بچه ها اضافات گوشه رو بگیرید. خب این خیلی نکته مهمیه توی بافت تمیز. خب من میام این نوار رو این شکلی لب به لب بافتم میچسبونم و جسم سنگین روش میذارم. خب به این ترتیب. پس نوارهای عمودی رو داری میچسبونی. این نوار هم که وسطش خط هست میام وسط این قسمت در نظر میگیرم و اینجا میذارم به این شکل و یه جسم سنگین روش میذارم و گی کوچولو ثبت میکنم تا این محکم بشه. بعد از اینکه این قسمت ها قشنگ چسبید، اون 3 تا نوار دیگه ای که داشتید، ما برای قسمت عمودی توی بافتمون 5 تا نوار داشتیم که 64 سانتی بود دیگه، درسته؟ 2 تاشو اینجا میچسبونیم، 2 تاشو بذارید روی هم بچه ها. ببینید 2 تاشو روی هم بذارید و به صورت من این خطکش رو بردارم که شماها اینو خوب ببینید 2 تا رو هم میذاریم و زیر و رو بافت میزنیم. زیر این نوار روی نوار بعدی قرار میگیره. ببینید زیر نوار بعدی، روی نوار بعدی و زیر نوار بعدی. این شکلی من این بافت رو انجام میدم و دقت کنید بچه ها، یکی از این نوارها میره سمت چپ، یکی از این نوارها میره سمت راست. خب پس ما این 2 تا نواری که روی هم گذاشتیم و این شکلی به این طرف هدایت میکنیم. یه دونه دیگه نوار میمونه که اینو برعکس این 2 تا بافت میزنیم و از وسط ردش میکنیم که این بافت ها به هم تنیده بشه و این نوارها محکم سر جای خودشون بایستن. خب اول ما اومدیم از زیر این نوار عبور دادیم، حالا این رو از رو میذاریم روی این نوار اول، زیر نوار دوم، روی نوار سوم، زیر نوار چهارم و روی نوار پنجم ردش میکنیم و ببینید اینا الان تو هم تنیده شدن. و دقت کنید بچه ها، ما این نوارها رو که وسطش رو مشخص کردیم، اینها میشه نواری که ما باید بافتمون رو بر اساس این نوار تنظیم بکنیم. خب ببینید الان اینجا اینها رو بالا پایینش رو مشخص میکنیم اینطوری. ببینید اینها باید، نمیدونم الان شما از بالا میبینید یا نه، اینها باید در یک امتداد باشن. این قسمت رو که تنظیم کردید این قسمت هم تنظیم میشه چون اینها هم اندازه هم بودن. نکته مهم این هستش که فاصله این نوارها هم باید تنظیم بشه چون این نوارها بچه ها میاد توی دیواره، وقتی بافت میزنید میبینید بین اون بافت ها یه جا خیلی فاصله کمه، یه جا فاصله زیاده. پس حتما باید این نوارها رو فاصلهش رو تنظیم بکنید به این صورت. خب وقتی این کارو کردید و تنظیم شد، میتونید این نوارها رو با یه قطر چسب سر جای خودش فیکس بکنید. نوار وسط رو مشخص میکنید اول، خب اینو فیکس میکنید به این ترتیب. بعد این نوارها رو اینجا یه ذره قطر چسب کوچولو میزنید که اینها هم اینجا فیکس بشه به این ترتیب. خب اینها هم فیکس شد. حالا میخوایم بریم وارد بافت دیواره بشیم. وقتی که کار رو اینطوری بافت زدید، کار رو برمیگردونید بچه ها. این قسمت نوارهای کوتاهی که اینجا چسبوندین اینجا باید داخل کار قرار بگیره و این نوارها رو میاین و تا میکنید که اینجا توی قسمت دیواره شکل بگیره. برای اینکه این قسمت، ببینید اینو میتونید تا کنید، ولی اینی که رو هست رو بخواید تا کنید ناجور نشه، میان اینجا 2 تا نوار 14 سانتی دیگه مثل نوارهای شماره 2 توی این قسمت میذارید. یعنی این قسمت 2 تا نوار 14 سانتی 12 ردیفه میذارید. ببینید این نوار رو من باید بیام اینجا بذارم. خب میام این رو قیچی میکنم. این از اضافات نوار بچه ها، همیشه نوارها رو هرچی اضافه میمونه نگه دارید. من این نوارهایی که الان دارید میبینید از اضافات نوارهای قبلی بوده که بافتای قبلی رو براتون ضبط کردم، از اونها هرچی دارید نگه دارید. خب ببینید من اینو اینجا میچسبونم و سعی کنید لب به لب
کارتون باشه و بیرون زدگی ایجاد نشه. خب اینو که چسبوندین که جسم سنگین، من از این سنگا از تو خیابون پیدا کردم، خیلی چیز خوبیه، شما میتونید داشته باشید از اینا. خب میام و یه تیکه دیگه هم بر میدارم و اینجا اندازش رو فیکس میکنم و بعد میچسبونمش. ببینید بچه اگر دیدین نوار توی ذره، چون اینا توی حلقه میاد، یه ذره فرم حلقه داره، با سر درفشتون این نوار چون چوبی هست میتونید صافش کنید. ببینید که این نوار راحت تر چسبیده بشه. خب چسبم که توی پیجم خیلی در رابطه با چسب بچه ها صحبت میکنم. چسب چوب هستش، چون خیلی هاتون میپرسید که این چسب چیه و اینها. دقت کنید بچه ها، من تمام این نکات خیلی ریز رو که مثلا چسبتون رو چیکار کنید که آبگریز بشه، همه اینها رو تو پیج اینستاگرامم که آدرسش بهار عسکری آکادمی هست، اونجا به صورت ریل های کوتاه براتون میذارم، نکات رو میگم. حتما پیجم رو دنبال کنید که اون نکات رو هم از دست ندید، چون که گاهی اوقات سوال تو ذهنتون ایجاد میشه و توی پیجم تمام این سوالات رو به صورت ریل در میارم که شماها به راحتی بتونید به سوالاتتون دسترسی داشته باشید، به پاسخ سوالاتتون. خب اینم از این قسمت. میذارم این قسمت خوش بشه و در حین اینکه این داره خوش میشه، من میام این نوارها رو میارم به طرف بالا. خب این نوارها رو میارم بالا، ببینید از اینجا خمش میکنم این شکلی به طرف داخل، اینا رو خم میکنم. میتونید از خطکش هم استفاده کنید برای خم کردن، یه ابزار بسیار خوبه، خطکش فلزی که راحت و در یک راستا اینها خم بشه به طرف بالا. بچه ها این لانچ باکس برای بطری آب، برای خوراکی های بچه ها خیلی خوبه، برای کسایی که میرن اداره و یا مثلا تیچر زبان هستن یا اینکه مؤسسه زبانی جایی کار میکنن و کلاس دارن پشت سر هم، خیلی خوبه که یه همچین چیزی داشته باشن و خوراکی اسنکی چیزی رو توش بذارن، شیشه آبشون یا وسایل دیگه مثلا کیف کوچیکی دارن بذارن، گوشیشون رو بذارن. این آموزش رو من اسمشو گذاشتم لانچ باکس، ولی خب لانچ بگ، ولی خب شما هر چیزی میتونید توی این سبد بذارید دیگه. حتی میتونید توش گل بذارید، هدیه بدید به کسی، یا برای به عنوان بگ هدیه استفاده کنید دیگه. این به خودتون بستگی داره که چه کاربردی میتونید از این بافت زیبا در نهایت داشته باشید. خب بچه ها ببینید، من الان این نوارها رو دارم که الان باید این بافت بخوره تا بالا بیاد، تا اینجاها حدوداً. خب تا اینجاها بیاد. خب دقت کنید، حتما چک کنید که فاصله این نوارها باید هم اندازه باشه. خب نکته دیگه این هست که این نوارها باید صاف بافت بخوره. پس اگر دیدید که یه ذره به بیرون هدایت شده اینها رو، یا برعکس ببینید به داخل هدایت شده، من اینو اینجا میذارم و صافش میکنم. خب این دیگه کارهای تمیزکاری و ظریفکاری های کار هستش که حتما باید رعایت بشه. خب من این رو این شکلی مرتب میکنم نوارها رو که موقع بافت کنترلشون راحت تر باشه برام. خب دونه دونه اینها رو صاف میکنم. این تقریبا صافه. خب و بعد برای قسمت بافت دیواره ما نوارهای 3 ردیفه لازم داریم. خب نوارهای 3 ردیفمون حدوداً 8 تا نوار 3 متری لازم دارید که ما موقع بافت اضافه میکنیم، چون خیلی بلند میشه نوارها. ما 8 تا نوار 3 ردیفه 3 متری نیاز داریم. حالا اگر کوتاه‌تر نوار داشتید، من چون توی بافت‌ها وقتی که کناره ها رو کات میکنم اضافه میاد، اینها رو میذارم، بعد اونها رو متصل میکنیم. خب حالا ببینید بچه ها، ما توی قسمت دیواره باید بیایم و از اینجا بافتمون رو شروع کنیم، دور تا دور بافت زیر و رو 2 ردیفه رو بزنیم که در ادامه بهتون میگم به چه صورت هست.
ببینید برای بافت دیواره از نوارهای سه ردیفه استفاده میکنیم. اگر دلتون بخواد میتونید با یه رنگ دیگه، مثلا رنگ شیری، این بافت رو بزنید، خب، یا یه رنگ دیگه که دلتون بخواد. من این اضافه نوارهایی که از کنار کارها برش میزنم و همیشه نگه میدارم، برای این بافت ها خیلی به درد میخوره. خب توی ساکورا بافی دوستان نازنینم خیلی میتونید صرفه جویی بکنید و خیلی کارها به صرفه است. شما مثلا من بهتون قلاب بافی آموزش میدم، با قیمت نخهایی که الان داریم، یه سبد این چنینی بخوایم ببافیم خیلی متریال زیادتر از لحاظ قیمتی براتون مصرف میشه تا با این نوارهایی که انقدر استحکامش هم بالاست. پس میتونید از تمام بخش های نوارهاتون استفاده بکنید و هیچ بخشش رو دور نریزید. خب حتی با اضافه های کوچیک کوچیک هم میتونید کاردستی بچه ها درست کنن، یعنی اینقدر میتونید این نوارها رو به صورت بهینه داشته باشید. خب من این دو تا نوار رو، خب که گفتم خدمتتون 8 تا نوار سه ردیفه سمتری تقریبا لازم میشه تا قسمت بالا باف بخوره. شما هر جا که کم اومد میتونید اتصال انجام بدید. خب من این نوار رو میام زیر این قسمت میذارم، ببینید اینجا، و بعد با گیره فیکسش میکنم. خب اینجا با گیره نگهش میدارم و بعد این نوار رو میام زیر این نواری که توی قسمت عرض اینجا داریم، بافتمون اینجا شروع میشه و همینجا هم تموم میشه. خب پس رجمون از اینجا شروع میشه. حالا ببینید بچه ها، ما همیشه با نواری که به طرف جلو هست برای بافت های زیر و رو بافت میزنیم. من توی آموزش های قبلی بافت زیر و رو رو بهتون کامل آموزش دادم. توی بافت سبد گرد که خیلی هم تکنیک داشت بهتون زیر و رو آموزش دادم، اما اینجا هم براتون توضیح میدم و ازتون میخوام که تمام آموزش های ساکورا بافی این کانال رو کامل ببینید که بتونید بافت هایی که میگم رو، چون سری اول که آموزش میدم خیلی دقیق آروم توضیح میدم و بعد که شما دیگه بافت زیر و رو یاد گرفتید دیگه نمیخواد دونه دونه هی بهتون توضیح بدم، یکم سختتون میشه. ویدیوها رو دنبال میکنید حوصلتون سر میره اگر خیلی توضیحات اضافه باشه. خب پس لطفا دقت کنید. خب بچه ببینید من الان این نوار رو من با نواری که جلو هست و رو به طرف بافتم هست بافت میزنم، اول با این و بعد دنبالش با این بافت میزنم. خب هر رجی که بافت میزنیم برعکس رج قبل میشه خود به خود. خب حالا متوجه میشید. ببینید این نوار که اینجا هست و به این قسمت من اتصال دادم زیر این نوار قرار گرفته، حالا بعد برای بافت میاد روی این نوار قرار میگیره، میره زیر این نوار. خب حتما توی این مرحله گیره داشته باشید دم دستتون که کنترل کنید نوارها رو. خب ببینید اینجا زیر این نوار قرار میگیره، روی این نوار قرار میگیره و نوارها رو بچه‌ها، نوارهایی که به صورت عمودی هست رو صاف نگه دارید کج و کوله نشه. خب پس زیر رو، زیر و رو، اینجا این رو نگه میدارید. شما میتونید یک رج کامل با این ببافید، بعد این رو دنبال خودتون تو رج بعدی باف بزنید، ولی من اینجا همینجا دنبال هم اینها رو میبافم. ببینید این الان زیره، میاد روی این نوار قرار میگیره، خب بعد میره زیر این نوار قرار میگیره. خب الان بهتون نشون میدم که نتیجه کار به چه صورت میشه. رج اول دوم تا این نوارها سر جای خودش فیکس بشه یه ذره شاید نیاز به تمرکز بیشتر داشته باشه، بعدش دیگه خیلی بافتش راحت میشه. ببینید الان اومد این نوار اینجا زیر بود دیگه، درسته؟ زیر رو، زیر رو. ببینید وقتی ما دو تا نوار رو با فاصله یک پایه از هم میایم شروع به بافت میکنیم، تعداد این نوارهامون زوج هست. خب و این بافت دوتایی دو ردیفه باعث میشه که نوارهایی که دارید بافت میزنید توی هر رج این نوارها برعکس هم بشه، خیلی راحته. الان ببینید زیر رو، زیر، خب رو، بعد اینو من اینجا رها میکنم و بعد با این میبافم، چون این رج دومه. اول بر رج اولم رو ببافم، بعد رج دوم، بعد رج سوم. اگر بیام این رو شروع کنم به بافتن این اینجا میمونه، پس حتما یه دونه خونه مونده به این خونه، اینو رها کنید. خب الان این روه، خب میارم زیر این و بافتش رو انجام میدم، بعد رو میاد و زیر. و دقت کنید بچه ها
این نوارها رو به صورت عمودی نگه دارید، چون که این نوارها شلوول نشه بافتتون باز بشه. خب باید توی زاویه 90 درجه این بافت رو بزنید. خب الان ببینید اینجا این نوار زیر بوده، اینجا رو میشه، اینجا میاد زیر این نوار قرار میگیره و ببینید بافت داره هر رج برعکس میشه. همین بافت زیر و رو به همین آسونیه. من 5-6 رج با شما همراه هستم، بعد دیگه خودتون تا بالا میتونید بافت رو بزنید. خب ببینید من الان این رو روی این نوار قرار دادم و میام زیر این نوار. ببینید زیر این نوار من این بافت رو میزنم و اینجا گیره میزنم که این نوار اینجا فیکس بشه. خب گیره این نوار رو باز میکنم. ببینید بچه ها این نوار رو اینجا رها میکنم، این نوار جلوتر هست دیگه، مال رج 1 و اینو بافتش رو ادامه میدم. اینجا زیر بود، میاد روی این نوار، میره زیر این نوار قرار میگیره. خب اینطوری روی این نوار، زیر این نوار و روی این نوار اینجا قرار میگیره. خب حالا میام و با این نوار بافتم و میزنم. اینجا روه، اینجا زیره، اینجا رو قرار میگیره، این نوار میاد زیر، اینو بر میدارم، اینجا نوارها رو تو زاویه خودش باید قرار بدم. نه خیلی نوار کشیده بشه که کار جمع بشه، نه خیلی شلوول باشه. خب اینو اینجا میذارم و بافتو ادامه میدم به این ترتیب. خیلی راحته بچه ها. یه مدل دیگه هم هستش بافتش که همزمان زیر و رو با هم میزنی، اون یکم پیچیده میشه براتون، بر همین اونو توضیح نمیدم فعلا. خب حالا ببینید با این باید ادامه بدم دیگه. این الان زیر، رو، زیر، اومدیم ابتدای رج، رو، زیر، رو، زیر. ببینید دوباره بافتمون برعکس شد. خب این قسمت چون ابتدای رجه یه ذره اینجا شاید دیده بشه، اینجا یه سوراخ باشه، اشکالی نداره، یکم به پایین هدایتش کنم. حالا با این ادامه میدم زیر و رو و همینطور بچه ها این بافت پشت سر هم انجام میشه. خب فقط دقت کنید که خیلی شلوول نباشه بافتتون. خب اگر اینجا احساس میکنید، اول از همه این نوارها خیلی مهمه که صاف قرار بگیره توی بافتتون. خب این شکلی دیدید خیلی شلووله، نوارها رو با دستتون این ذره هول بدید. حتما هم از گیره استفاده کنید که این نوارها سر جای خودش فیکس بشه. و نکته مهم این هست که نوارها تو موقع بافت تاب نخوره، صاف باشه. خب این نکاتو که میگم بچه‌ها من شاید توی همه آموزش‌ها اینا رو تکرار کنم. دلیلش اینه که خیلی از دوستان که میان آموزش ها رو میبینن شاید دفعه اولشون باشه، من مجبورم که اینا رو توضیح بدم. خب این الان زیره. خب این رو بافته میشه، زیر، رو، زیر و رو. خب ببینید این الان داره شکل بافتش درست پیش میره. فقط اینو حتما توی این قسمت گوشه صاف نگه دارید. خب حالا من با این باید بافت بزنم. این الان زیره، میاد رو، زیر و اینجا حتما گیره بزنید، اینو تنظیم بکنید که نوارتون سر جای خودش فیکس بشه. خب به این ترتیب. خب حالا رو، زیر. خب به این ترتیب ببینید این شکلی. اینا رو حتما میبینید یکم میرن اون طرفتر، حواستون باشه نگید ولش کن آخر درست میکنن، چون این همینطوری تو بافتتون کج میره. این باید صاف باشه و در انتها اگر دیدید یه ذره کجه با یه گیره یکم هلش بدید به طرف صافی که باید بیسته. خب اینم همینطور. الان ببینید بچه ها من باید با این نوارام مواظب باشید این شکلی گره نخوره. میتونید نوارها رو دسته کنید و گیره بزنید. بذارید بهتون نشون بدم، اینم بگم بهتون که چیزی از قلم نیفته. ببینید بچه ها نوارها رو چون بلنده، خب میتونید گیره بزنید، بعد یواش یواش حلقه موقع باز کنید. خب مثلا من الان این نوار رو اینقدرش رو باز میذارم، بعد اینجاشو با گیره میزنم، خب میذارم کنار. این هم به همین ترتیب. خب از 1 متر
اون طرفتر اینو حلقه میکنم که بتونم بافتم رو بدون گره داشته باشم. هر وقت این دوتا نوار و این حلقه ها به هم پیچ خورد، پیچش رو فقط باز میکنم دیگه، گره نمیخوره تو هم اذیتم کنه. خب ببینید اینو این شکلی و گیره میزنم بهش این شکلی. خب الان اینجا ببینید رو میزم خیلی راحت این کار رو هم میتونید بکنید. خب الان ببینید نوبت کدوم نواره؟ نوار جلوییه که زیر این نوار قرار گرفته. خب و بافتم رو ادامه میدم، فقط زیر و رو اصلا دقت نکنید که این رج قبل بود رج چندمه، فقط همین بافت رو شما تکرار کنید. ببینید میتونید پشت سر هم انجام بدین، یه دونه با این یه دونه با اون، که موقعی که میخوایم بریم اون طرف دیگه این نوارها همه به اون طرف هدایت شده باشه. خب به این ترتیب من دیگه صحبت نمی کنم، شما یکم بافت رو ببینید و بعد من تا بالا این بافت رو میزنم. خب بعد برمیگردم بهتون میگم چند سانت بافتم و دیگه این بافت رو میتونیم برای همه مدل سبد ها بافت زیر و رو رو الان انجام بدیم. پس این یکی از بافت های پایه‌ای و بسیار کاربردی. بچه ها ببینید این دوتا نوار این توی این قسمته، اینم توی این قسمته. سعی کنید که اینها رو این شکلی داشته باشید مرتب که کارتون تمیز پیش بره. خب ببینید من اینو الان بافت میزنم. خب این شکلی این دوتا کنار هم باشه. خب من دیگه صحبت نمی کنم، شما یکم این بافت رو ببینید و بعد دیگه من برمیگردم میگم چند سانت شد. همین. خب دوستان نازنینم ببینید من این بافت رو تا اینجا که انجام دادم این نوارها داره کوتاه میشه. خب و خدمتتون عرض کردم که ما میتونیم از اضافه نوارهایی که داریم استفاده بکنیم، برای همین نمیتونیم خیلی هم نوار رو بلند بگیریم مگر اینکه واقعا شما نوار رو چند متر در نظر بگیرید که وسط کار نخواسته باشید اتصالی انجام بدید. در هر صورت اگر خواستید اتصال انجام بدید اینو بهتون بگم. ببینید بچه ها ما باید اتصال رو جایی که زیر بافت هست انجام بدید، یعنی جایی که بافتمون زیر قرار میگیره. الان ببینید من این رو باید ببافم اول. خب ببینید اینو میبافم، اینو میبافم. خب گیرش رو بزنم. من سعی کردم که این قسمت ها توی گوشه رو دائم با دستم زاویه بدم، ولی شما میتونید این رو حالت بیضی ببافید، در نهایت میتونید گوشه بدید، ولی من سعی کردم که از همون اول رج به رج این قسمت ها رو توی زاویه خودش حفظ بکنم. خب شما میتونید این رو به صورت بیضی هم استفاده بکنید. خب ببینید بچه ها من الان این باف رو این تا این زیر میاد، پس باید اتصال رو اینجا انجام بدم. خب بذارین من اینو بیارم بهتون نشون بدم نحوه اتصال رو. ببینید این بافتم این زیر قرار میگیره. خب و من باید اتصال این دوتا نوار رو به هم جایی انجام بدم که این نوار زیر قرار میگیره، اینطوری این دوتا رو به هم بچسبونم. خب به همین راحتی. پس
برای اتصال نوارها شما میتونید از چسبم خوش شده فکر کنم. آها. خب میتونید از این تکنیک استفاده کنید که وقتی که بافتتون زیر قرار میگیره این دوتا نوار این شکلی به هم چسبونده بشه. خب و بعد با گیره اینجوری اتصالش رو اینجوری انجام بدید. بذارید خوش بشه یه ذره و بعد بافتتون رو انجام بدید. من با اینم بافت بزنم، این رو هم باید اتصالش رو انجام بدم. اینو اینجا رها میکنم، میذارم خوش بشه. خب و بعد میام و این بافتم رو که مال رج قبل هست انجام میدم. توی این قسمت کنج هم این نوارها رو اینجوری دائم نگه میدارم سر جای خودشون، بعد بافت رو میزنم. این نکته خیلی نکته مهمی هست. خب ببینید به این صورت من این بافت رو انجام میدم تا برسم به قسمتی که باید اتصال این نوار انجام بشه. تا اونجا بافتم رو ادامه میدم. خب ببینید الان این نوار اگر احساس کردید نیازه که نوار کوتاه بشه حتما این کار بکنید. ببینید نوار الان روه، بعد باید بیاد زیر این قرار بگیره. خب دیگه نمیاد تا اینجا زیر، پس همینجا من اینو کوتاه میکنم و بعد اتصالش رو به نوار جدید انجام میدم. نوار جدید رو وصل میکنم به این نوار. بچه‌ها باید طوری اتصال انجام بشه که سر این نوار که کات شده از زیر دیده نشه. خب ببینید من الان اینو این پشت میذارم، هنوز کامل چیز نشده، خوش نشده. خب اینو اینجا میذارم، از این طرف ببینید این نوار اصلا به هیچ عنوان دیده نشه، یه ذره باید کوتاه ترش کنم. پس حتما اینو چک کنید. خب به این صورت، یا میتونید نوار رو از این طرف بزنید اینطوری اینطوری. این هم نباید بزنه بیرون، فرق نمیکنه از کدوم طرف نوار رو وصل میکنید. مهم این هست که وقتی نوار وصل میشه این قسمت اتصال کامل زیر قرار بگیره. من یه ذره باید چسبم هم رقیق کنم و میتونید با ماده آبگریز مرحله 2 که توی سایت داریم برای ویکر بافی استفاده میشه، این چسب رو رقیق بکنید، اونطوری قابل شستشو هم میشه. خب اینو میذارم خوش بشه و بعد این نوار الان این یکی که اینجا ما اتصالش رو انجام داده بودیم نسبتا خوش شده. همیشه هم یه دستمال مرطوب کنار دستتون باشه که اضافه چسب رو بگیرید بچه ها. اینو همیشه ابزارتون دور و برتون باشه که بتونید مدیریت بهتری روی کارتون داشته باشید و استرس نداشته باشید. بدوید وسط کار چسب بیارید، بدوید دستمال بیارید. خب اینو حتما مسئله رو چک بکنید. خب ببینید بچه ها من الان اینو تست کردم، اوکیه، از زیر دیده نمیشه. ببین در امتداد این نوار که صاف واسطاده، اگر نوار این طرف باشه دیده میشه، این نوار اینجا صافه و دیده نمیشه. پس من بافتم رو ادامه میدم. این رو به همین صورت هر جا که کم اومد نوار این اتصال رو انجام بدید. من اینو ادامه میدم بافت زیر و رو و به قسمت بالا میرسونمش. فقط دقت کنید همونطوری که گفتم این نوارها چون بافت زیر و روی بافت خیلی محکمی نیست که نوارها مثل بافت پیچ نیست که این نوارها رو خیلی سر جای خودش زود نگه داره، باید دائم نوارها رو چک بکنید بچه ها. خیلی خوب من اینو میبافم، برمیگردم و قسمت بالا کور کردن ها و دسته ها رو بهتون میگم چه کار بکنید. خب دوستان عزیزم من باف رو تا اینجا انجام دادم و اگر بخوام قد کار رو بهتون بگم که چقدر شد، با این رج 18 سانت شده. شما این کار رو تا 20 سانت هم با توجه به سایزی که من به شما دادم میتونید باف بزنید. خب من چون نوارم دیگه توی همین قسمت تموم شد تقریبا، ببینید باید نوار رو در امتداد این نوار
این قسمت این نوار و این نوار کات بکنیم. خب باید طوری کات بکنیم که زیر قرار بگیره. ببینید این الان زیر این نوار هست، این زیر این نواره. خب و میام اینها رو کات میکنم. کجا؟ زیر نوار. اینو اینجا کات میکنم و این رو هم این زیر. خب و بعد اتصال رو انجام میدم. به چه صورت؟ ببینید من اینو اینطوری، ببینید این شکلی میام و چسب میزنم به این صورت، طوری که این نوارها بیرون زدگی نداشته باشه. خب ببینید من اینها رو به داخل به این نوارها چسب میزنم. خب این کار رو که میکنم بچه ها، ببینید توی این مرحله نوارها رو سعی میکنم که یه طوری این زیر قرار بدم. ببینید حالت پلکانی هم نداشته باشه، این شکل، اینطوری، اینجوری. خب اینطوری. حالا این نوار باید بیاد این طرفتر، اینها رو سر جای خوش قرار میدم و توی این مرحله الان بهتون میگم چیکار کنید. اینا گیره بزنم که اینو اینجا فیکس بشه. خب توی این مرحله بچه ها باید این نوارها رو صاف بکنید. خب و بعد بهش فرم بدید. برای اینکه فرم بدید اسپری آب رو برمی‌دارید و این مرحله رو بچه ها خیلی خیسش نکنید. خب این مرحله رو حتما باید سریع انجام بدید و قبل از اینکه این نوارها خیلی سر جای خودش خشک بشه باید مرحله کور کردن رو انجام بدید. ببینید خب این نوارهایی که این قسمت داریم رو، خب این نوارها رو من مشخص کردم اینها برای قسمت دست است. خب نوارهایی که به طرف، ببینید این نواری که آخرین رج روی این نوار بافته شده رو به طرف بیرون خم میکنم و میخوام کورش کنم. خب اینو اینجا باید کور کنم و وقتی که کور میکنم باید حتما نوک نوار این قسمت قرار بگیره. خب یه ذره این قسمت رو یه کوچولو چسب میزنم. خب این قسمت بچه ها اگر خیلی خیس شده باشه احتمال اینکه کم سختتون بشه هست، برای همین گفتم که این مرحله باید سرعت عملتون بالا بره. خب ببینید اینجا من این نوار رو توی این نوارها میام و فضاش رو باز میکنم و سرش میدم و کاربرد این درفش اینجاست که شما میتونید ببینید این قسمت پهن درفش به شما کمک میکنه که این فضا باز بشه برای کور کردن نوارها. خب این نوار رو کور کردم. خب اینها رو هم بعداً کور میکنم. میام اینجا. خب این نوار هم این قسمت رو قرار گرفته. خب این رو هم باید کور کنم. اول خمش میکنم. ببینید وقتی خم میکنم نوک نوار یه ذره از زیر این نوار اگر نگاه کنید ببینید در امتداد این سی ذره باید نوک این نوار رو کوتاه بکنم که این نوار وقتی کور میشه این قسمتش رو هم چسب میزنم، چسبم و برم پر کنم و یه ذره رقیقش کنم. خب و این فضا رو باز میکنم با درفشم و این نوار رو هل میدم بره قسمت پایین. ببینید به این صورت. اگر خیس کنید بذارید خوش بشه و سرعت عمل نداشته باشید احتمال اینکه چسبندگی ایجاد بشه و سختتون بشه کور کردنش هست. پس حتما اون مسئله که گفتم رو رعایت کنید بچه. خب اینم کور شد. ببینید حالا بعدا اینا رو باز فرم میدم، من درستش میکنم. خب حالا این قسمت ببینید اینجا این نوار آخر رو هست و وقتی اینو برمیگردونم ببینید از اینجا برگردونم. خب میره زیر. اوکی اینو چسب میزنم و ببینید بدون درفش بچه‌ها خیلی سخت میشه کار. ببینید گیر میکنه. خب و وقتی چسب میزنید میچسبه. خیلی سریع باید با درفش این کار رو انجام بدید. وقتی درفش دارید خیلی این کار راحت تر براتون میشه.
ابزار توی کار بچه خیلی مهمه. پدرم خدا رحمتشون کنه همیشه میگفتن که ابزار کار میکنه، اوستا پوزشو میده. حالا این درفشم دقیقا همون داستان ابزار کار میکنه اوستا پوزشو میده است. خیلی بچه ها به درد میخوره واقعا این درفشه. خب اینم از این. حالا بریم سراغ این یکی رو هم کور میکنم و بعد نوار 2 رو میچسبونم. ببینید این اضافه است یه ذره، اینو اندازه 2-3 میلیمتر بیشتر اضافه نبود. خب اینم از این. خب اینم از این به این صورت شد. خب حالا ببینید من الان 4 تا از این نوارها رو کور کردم. خب میخوام برای لبه کار بیام و یک نوار وصل کنم. این نوارها رو بچه ها حتما تو این مرحله منظمشون کنید، چون وقتی نوار لبه رو میایین وصل میکنین دیگه این نوارها رو نمیتونین تکون بدین. خب این خیلی مسئله مهمی هستش که حتما این نوارها رو سر جای خودش نگه دارید، حالا تا زمانی که اون نوار میچسبه. خب برای اینکه دور تا دور این نوار رو داشته باشید من یه نوار 12 ردیفه دارم، کاتش نمی کنم. خب چون نمیدونم که چقدر میخوام باشه مرتب، اینو میام گیره میزنم اول، اندازش رو در میارم. خب چون که این بستگی به دور تا دور دهانه بافت شما داره و شاید دور تا دور بافت شما با بافت من یه مقدار از لحاظ دهان شما مثلا پهن‌تر بافته باشید، متفاوت باشه، برای همین من سایزش رو به شما نمیگم. خب بهتون میگم چطور اندازه بزنید. یه نوار 12 ردیفه بر میدارید و اینطوری لبه بافتتون این شکلی دور تا دور به همون فرمی که بافتتون هست اینجا میذارید. خب و گیره میزنید و بعد برشش میدید به همین راحتی. یه دونه هم برای قسمت داخلی این کار رو انجام میده. خب من میخوام برش اوریبی اینجا ایجاد کنم که بلندتر میبرمش. خب حالا این نوار رو برمیدارم، نوار داخلی یه ذره از این کوتاه‌تره. خب اینو باز میکنم، نوار داخلی که داریم کوچولو 1 سانت 1 سانت و نیم از این کوتاه‌تره، پس من اینو یه ذره نوار داخلی رو کوتاه‌تر کات میکنم. پس این برای نوار بیرونی هستش. خب حالا کاری که میکنم میام چسب میزنم، این نوار رو چسب میزنم و به لبه کارم مرتب میچسبونم. و دقت کنید که موقعی که دارید اینو میچسبونید نوارهای عمودی بافتتون رو حتما صاف کنید بعد بچسبونید. میتونید برای صاف کردن نوارها از گیره کمک بگیرید که نوارها رو صاف نگه دارید بعد این رو بچسبونید. خب دستمال هم حتما کنار دستتون باشه. اضافه چسب رو از روی کار پاک کنید. این چسبی که ما توی سایتمون داریم چسب بیرنگ هستش و بیرنگ میشه بعد از اینکه شما میچسبونید، ولی خب باز هم جانب احتیاط رو رعایت کنید، هیچ اشکالی نداره. خب ببینید بچه ها من میام این نوار رو اینجا در امتداد جایی که من کارم رو شروع کرده بودم میذارم. خب به این صورت اینو اینجا میذارم و گیره میزنم. خب ببینید این نوار رو سر جای خودش و این رو هم سر جای خودش میذارم و بعد این نوار رو اینجا درگیر میکنم. خب این نوار رو صاف میکنم بعد اینو اینجا میذارم. این خیلی مهمه بچه ها. خب این نوار که کور شده هیچی، اینو صاف میکنم. حتی نوار کور شده هم چک کنید که این چسب میخوره روش منظم باشه. خب و بعد این لب به لب باشه. خب اینو میام و اینجا در گوشه اینطوری قرار میدم و اینو اینجا گیره میزنم. این اینجا، این هم توی گوشه. این رو میارم این طرف،
اینطوری و گیره میزنم خب این نوار رو هم به همین ترتیب این رو هم به همین صورت اینا رو صاف میکنم. میتونید از درفشتون برای صاف کردن این نوارها کمک بگیرید اگر نیاز بود. هرچی دقت بیشتر بکنید خیلی بهتر هستش. حالا من وقتی ویدیو ضبط میکنم حواسم حتما به زاویه دوربین و اینهاست، خیلی وقت دقتم اونجوری که باید و شاید مثل زمانی که توی تنهایی دارم باف میزنم نیست، ولی خب باز هم این قسمت رو میخوام گرد ببرم. حالت چوب بستنی بشه. خب و بعد اینو اینجا میذارم و ببینید چک میکنم که توی کنج اینو خم میکنم این باز نمیشه به این صورت. خب یا خیلی بلند نباشه، یه ذره بلنده، من اینو کاتش میکنم. این صورت اینو چسب میزنیم. خب بعد حالا این گیره ها رو باز کنید، چک بکنید ببینید اوکی هست اوکی نیست، بالا پایین اگر هست حتما اینو اوکی کنید، درستش کنید که خیلی این ناجور نباشه. حتما بچه ها هی چک کنید دیگه، قشنگ اینو چک کنید. خب حالا که این رو گذاشتیم این قسمت رو این نوارها رو میتونم روش بیارم و اینها رو هم کور بکنم. خب پس این نوار رو برای این گذاشتیم که اینها رو بتونیم خم بکنیم، چون اگر بدون این نوار خم میکردیم یا بعد به داخل خم میکردیم یا اینکه این شکلی، این هم یه مدل از کور کردن هستش. خب من فضا رو باز میکنم به این ترتیب و بچه ها اون نوارهای گوشه که برای دست رو کور نکنید تا اینها رو و نگه دارید که ما دسته رو روش سوار کنیم. حتما این مسئله رو مد نظر داشته باشید. خب ببینید بچه ها من اینو کور کردم، چسبم هم میزدم یادم رفت، اشکالی نداره، اینو چسب میزنم این یکی، چون از داخل هم من اینو نوار میزنم. اگر یه وقتی یادتون رفت یا درش بیارید چسب بزنید یا اینکه خیلی مسئله مهمی پیش نمیاد. خب این اگر یه ذره اضافه اینو باید یه ذره کاتش میکردم، اشکالی نداره، از اینجا درش میارم کاتش میکنم. خب اینم هست. خب حالا تمام این نوارها رو اینطوری به بیرون هدایت میکنید این شکلی و غیر از این نوارهای دسته، یعنی این 4 تا نوار رو میذارید، بقیه رو اینطوری به بیرون به همون شیوه که گفتم هدایت میکنید و کورشون میکنید. ببینید این شکلی همه اینها کور میشه، فقط دسته هاش میمونه. من این قسمت ها رو کور کردم، حالا میخوام قسمت نوار داخلی رو کور بکنم. خب و این داخل نوار رو بچسبونم. میام از همین قسمتی که ما این باف رو شروع کرده بودیم در امتداد همین نواری که اینجا هست و کور کردن رو انجام میدم. این نوار رو اول آغشته به چسب میکنم به این صورت و بعد اتصالش رو انجام میدم.
چسبم رفتم پر کردم، رقیقشم کردم که توی ویدیو راحت باشم. بعضی وقتا بچه‌ها توی موقع ضبط میخوای یه کاری انجام بدی، بعد هم میخوای ویدیو رو پاز نکنی، هم مجبوری که مخصوصا توی ساکورا بافی که باید آن تایم کاراتو انجام بدی دیگه. خب برای همین کمی دردسر داره یکم ضبطش، اینکه شما قشنگ این داخل ها رو ببینید و بتونید به بهترین شکل آموزش رو داشته باشید. خب ببینید بچه ها، حتما دستمال کنار دستتون باشه. من این رو خب ببینید اینطوری میذارم و شروع میکنم به گیره زدن لب لب کار. امیدوارم که شما ببینید بچه ها. خب میگم یه وقتایی بخشای حیاتیه، پای دوربین جلوه، من خودم خوب دید ندارم، برای همین اون بافتایی که ضبط میکنم اونجور که دلم بخواد، مثل زمانی که خودت نشستی و داری بدون آموزش چیزی رو میبافی، واقعا بعض وقتا در نمیاد، ولی مهم نیست، مهم اینه که شما خوب یاد بگیرید. من که اینا رو حالا برای مشتری و اینا نمیخوام که حتما به این صورت. ببینید من از داخل اینا رو چسب میزنم و هرچی نوار اضافه بود احتمال خیلی زیاد اضافه میاد، باز هم اونو کات میکنم اضافهش رو. خب و اون قسمت که کات میشه میتونید لیبل بزنید که به من گفتید چطور لیبل بزنیم و اینها. من تو پیج اینستاگرامم بچه‌ها نحوه لیبل زدن رو بهتون آموزش میدم، پس حتما پیجم رو دنبال کنید، بهار عسکری آکادمی، که بتونید اون آموزش هایی که از دل سوالات شما در میاد رو من بتونم راحت تر در اختیارتون قرار بدم. ببینید بچه‌ها، من اینقدر نوار اضافه اومد و این رو این شکلی اومدم و به این صورت وصل کردم. میریم سراغ دسته های این لانچ باکس جذاب. بچه ها ببینید، برای نصب دسته ها قبل از اینکه دسته ها رو وصل بکنید حتما زاویه دهی و فرم دهی اینو انجام بدید. خب من باید اینو این قسمتاشو یکم فرم بدم چون فشار دادم توی آموزش. خب اشکالی نداره، اینو بعدا میتونم درست کنم. خب ببینید بچه ها، من برای اینکه دسته ها رو نصب کنم میام و نوار 12 ردیفه باید بردارم. خب اندازه این نواری که من برداشتم 70 سانته. خب این به خودتون بستگی داره. ببینید بچه ها، ما باید این نوار رو از این قسمت پایین در نظر بگیریم. خب و برای این قسمت هم شاید من کوتاه‌تر بکنم. فقط نکته‌ای که خیلی مهم هست این هست که دو تا دسته‌ای که دارید باید دقیقاً اندازه هم بشه، وگرنه یه دسته بلندتر میشه، دسته کوتاه‌تر. یعنی اگر اینو در نظر گرفتید بعد کوتاه کردید، همون اندازه که کوتاه کردید از این نوار دیگه هم باید کات بشه. خب من این نوار رو بچه‌ها باید اینجا بذارم. خب و گیره میزنم ببینم اندازش خوب هست یا نه. باید به این دوتا نوار وصل بشه. خب من اینو اینجا گیره میزنم که یه چک بکنم. من 70 سانتی نوار رو در نظر گرفتم. ببینید اینجا که بذارم این اینطوری میشه. من میخوام یک کم دسته این بلند باشه که اگر مثلا بطری آبی گذاشته شد توش خیلی سخت نباشه گرفتن این دسته. ولی اگر شما کارایی دیگه‌ای بخواین از این داشته باشین، از این سبد، میتونین کوتاه‌ترش هم بگیرید. ولی من چون دارم همچین چیزی رو مد نظرم هست، فکر میکنم این سایز خوبه، حالا 2 سانت کمتر. خب مثلا بشه 68 سانت که خیلی هم بلند نباشه، بعد قواره بشه برای این کاری که من دارم. 68 سانت به نظرم دیگه عالی هستش. خب حالا اینم به خاطر اینکه صاف ببرمش، اینم به خاطر اینکه خیلی هم بلند نباشه، میخوام عکس بگیرم ضایع باشه بعد شماها عکس رو ببینید بگین اه این چیه بهار بهمون آموزش داده. خلاصه که بچه ها من همه چی رو باید در نظر بگیرم دیگه. خب ببینید بچه ها، من باید این نوار رو از اینجا، ببینید از اینجا درست اینو چسب زدم ولی الان میتونم از اینجا ردش کنم. خب یا اگر دیدید نمیشه، این چسب خیلی حسابی چسبیده، میتونید اینو بیان از بالا وصلش کنید. خب ولی من الان چسبم هنوز نچسبیده و راحت میتونم از این قسمت ردش کنم. پس این هم
یک تکنیک هست، شما میتونید هم از بالا هم از پایین اینو ببینید. من اینو رد میکنم تا برسه به اینجا، این رو هم به همین صورت. خب میگم سرعت عمل توی این کار بعضی وقتا خیلی بهتون کمک میکنه که اینطوری ببینید. این قسمت داخل هنوز خوب نچسبیده ولی اشکالی نداره. حالا این دوتا نوار رو باید به هم بچسبونید. این نوار زیری رو اینو میایین و اینجا چسب میزنید و با گیره به این میچسبونید. ببینید با گیره مهارش میکنید و اضافه چسب رو با دستمالتون پاک میکنید. اون طرف هم دقیقاً همین کار رو انجام میدید. خب برای اون طرف هم همین کار رو تکرار میکنید و همونطوری که گفتم نکته مهم این هستش که بچه‌ها حتما این دسته های لانچ باکستون هم اندازه هم باشه، کوتاه بلند نباشه. خب این رو هم به همین ترتیب من از اینجا وارد کنم. ببینید این چون بلنده نوارش و تسلط بیشتری دارم خیلی راحت وارد میشه، مثل کور کردن نوار نیست که حتما درفش نیاز داشته باشه. خب ببینید در امتداد این اینو وارد میکنم طوری که از این زیر دیده نشه. خب و بچه ها نمیتونم بگم این سبد چقدر محکمه. خب یعنی کلا اگر ساکورا بافی کار کرده باشید که میدونید دیگه، نیازی به گفتن من نیست. اگر کار نکرده باشید، اوایل که من این هنر رو معرفی کرده بودم توی ایران همه میگفتن که این پاره نمیشه، وزن تحمل میکنه. تا خود بچه ها نیومدن باف نزدن و اون چیزهایی که بافته بودن رو توش وزن سنگین نذاشته بودن، باورشون نمیشد که چقدر میشه توش چیزی ریخت. یعنی به نظر من تو همین سبد شما اگر یه چیزی باشه که 50-60 کیلو وزنش باشه ولی حجمش کوچیک باشه بذارید، این توانایی اینو داره که اون سنگینی رو تحمل بکنه، نه دستهاش پاره میشه نه کنده میشه، هیچ اتفاقی براش نمیفته، خیالتون راحت. خب حالا تا اینا چسب میخوره بیاین و اون قسمت زیر دسته ها رو وصل بکنیم. من از این تیکه نواره که اضافه داریم بچه ها، ببینید این تیکه نواره یا نواره کثیفی که اگر یه وقتی دید جایی رد مثلا قرمزی داره نوارتون یا یک تیکه از نوارتون کثیف شده، اصلا اشکالی نداره. برای این قسمت ها به راحتی میتونید استفاده کنید برای زیر دسته ها. خب من میام و اول اینو سایز میزنم. اینجا باید لب به لب این من این نوار رو بیام و اینجا ببینید نشد اندازه بزنم و مداد استفاده کنم. خب این مداد اینجا خیلی به درد میخوره. اینجا به این صورت. خب اینو خم میکنم و بعد توی این خمش اینطوری میام و چسب میزنم و بعد بچه روی این دسته کاور میشه، نگران نباشید. خب که الان این چسبش دیده شد یا کامل چسب نخورد اصلا مهم نیست، ولی چسبش بزنید ها. منظورم که خیلی خودتون رو درگیر خب من اینو میچسبونم. اون طرفش هم بچه ها دقیقا همین تیکه رو کاور کنید. خب حالا من اینجا اشتباه کردم، یه ذره این کوتاهه، این کوتاه شد و یکم بلندتر در نظر بگیرم. اینجا چسب داره، اینو میچسبونم. میگم این پای دوربین جلو چشمه خوب نمیبینم. خب اینطوری از اینجا اینو کات میکنم. به این صورت الان درست شد. خب چند میل بلنده. آها ببینید بچه ها باید قشنگ کنار هم مماس بشه. اگر نشد اشکالی نداره دیگه، تغییرش میدید مثل من دیدید الان
خب به این صورت. این طرف هم همین کار رو میکنیم. این طرف رو هم این کار رو انجام میدم. من این دسته رو درست میکنم کامل، بعد میام بهتون این دسته رو نشون میدم که کارمون در نهایت به چه شکل در میاد. امیدوارم که بافتای خوشگل بزنید بچه ها. من این یکم فرم من باید بدم قسمتاش رو درستش کنم. خب دوستای عزیزم، من دسته این طرف رو کامل کردم. حالا میخوایم این طرف رو با هم بافت بزنیم. ببینید ما باید یک نوار برداریم. این نواری که من برداشتم برای دسته‌ای که دارم حدود 2 متر هستش. خب شما میتونید کم بیشتر بردارید که اگر کم اومد که کم نیاد، ولی اگر هم کم اومد میتونید زیرها اتصال ایجاد کنید، ولی بهتره که برای دسته اتصال ایجاد نکنید. برای همین اگر نوار بلندتری هم برداشتید هیچ اشکالی نداره، اتفاق خاصی نمیافته. ببینید بچه ها، من حدوداً 1 سانتش رو چسب میزنم و اینجا این نوار رو اینطوری فیکس میکنم. خب حالا برای اینکه راحت تر بتونید این دسته رو بچرخونید، این نوار رو توی قسمت دسته، میتونید این رو به این شکل گوله کنید، گیره بزنید که بتونید راحت تر از توی دسته ردش بکنید. اگر هم نه که راحت بودیم همینطوری که به این صورت. ببینید باید این رو دور تا دور شروع کنید به پیچیدن. نیاز به چسب زدن نداری تو تمام قسمت ها. خب فقط همون قسمت اول رو چسب بزنید کافی هستش و این رو ببینید این شکلی شروع میکنید به پیچیدن. همین کار رو انجام میدید و همین راحتی. خب ببینید به این ترتیب میایید و این پیچش رو انجام میدید. تا آخر این کار رو انجام میدید و در نهایت هم اون قسمت پایین رو هم چسب میزنید و این لانچ باکس خوشگل آماده شده و شما میتونید ازش استفاده کنید. میتونید برای تزیین گل درست کنید و اینها که من آموزش گل و تزیینات رو انشالله توی ویدیوهای بعد براتون میذارم که بتونید این کارهای خوشگل رو خودتون ببافید و کیف کنید، چه برای استفاده چه برای کسب و کار. این کارهای خیلی خوشگل واقعا کاربردی هستن. خب من اینو تموم بکنم، دور تا دور اینو بپیچم به این ترتیب که دارید میبینید. ببینید به ترتیب دارم این کار رو انجام میدم. خب دوستان نازنینم، دارم به آخر کار نزدیک میشم و ببینید این قسمت آخر رو که پیچیدم میام و این قسمت رو کامل چسب میزنم و این نوار رو میذارم اینجا و کاتش میکنم. خب و بعد گیره میزنم، میذارم گیره حسابی این چسب رو نگه داره و این قسمت بچه خیلی مهمه. خب که چسبش باز نشه. اینم از این. یادم رفت وسط آموزش بگم این کانال رو حتما سابسکرایب کنید، اما فکر کنم دیگه نیاز به گفتن نیست، خودتون سابسکرایب کردید و این بافت‌های خوشگل رو انجام بدید بچه‌ها. ما گروه رفع اشکال هم داریم. این آموزش رو من برای چالش مدرسه در نظر گرفتم که یه چالش هست که ما قرار آیتم هایی که مربوط به مدرسه هست در ادامه هم داشته باشیم، به خاطر اینکه الان شهریور ماه 404 هستیم و ماهی هستش که مدارس نزدیک هست. من تصمیم گرفتم که یک چالش بذارم و آموزش هایی رو بذارم که هم برای کودک ها هم برای کودک درون خودمون، دانشجوها و دبیرستانی ها مناسب باشه. حتی بچه ها این لانچ باکس رو شما میتونید با یک رنگ تیره تر باف بزنید، مثلا با مشکی، با نسکافه باف بزنید، یا اون نسکافه دو رنگ مشکی نسکافه که خیلی خوشگل هست تو سایتمون هست و برای بزرگسال استفاده بکنید. خلاصه که یه باکس خیلی خوشگل هست. امیدوارم که این باکس رو ببافید، هم برای
لانچ باکس مناسب هست، هم برای سبد گل مناسب هست، هم بخواین هدیه خیلی با ارزشی بذارید میتونید توی این باکس بذارید و خلاصه که خیلی کاربرد داره. حتما نظراتتون رو توی کامنت ها برام بفرستید. اگر سوالی داشتید لطفا توی گروه رفع اشکال از من سوال بپرسید. گروه رفع اشکالمون هم توی تلگرام هستش. پیج اینستاگرامم رو هم حتما دنبال کنید چون اونجا نکات کلیدی توی ریل هایی که براتون درست میکنم از پاسخ به سوالات شما درست میکنم اونجا و نکات رو میگم که همگی بتونید به آموزش های بسیار عالی و تکنیک ها دسترسی داشته باشید. برم دستامو بشورم که پر چسب شده. خیلی دوستتون دارم. لایک یادتون نره.